به نام خدا. در این ویدیو امواج الکترومغناطیس از کتاب فیزیک 12 تجربی بررسی میشه. در این قسمت ما میخوایم ببینیم که امواج الکترومغناطیسی ماهیتشون چیه. یعنی در مورد این توضیح داده میشه که ساختار امواج الکترومغناطیسی چیه. در کتاب فیزیک 2 ما این مطلب رو یاد گرفتیم که بار الکتریکی اطرافش میدان الکتریکی ایجاد میکنه. تقریبا در فصل 1 بود. بار الکتریکی ایجاد میدان الکتریکی میکنه و در فصل آخر متوجه شدیم که جریان الکتریکی وقتی که از یک سیم عبور کنه میتونه در اطراف خودش میدان مغناطیسی تولید کنه. دقت کنید، بار الکتریکی تولید میدان الکتریکی و جریان الکتریکی تولید میدان مغناطیسی میکنه. حالا اگر بار الکتریکی ساکن باشه، میدانی که تولید میکنه متغیر نخواهد بود و همینطور اگر جریان الکتریکی ثابت باشه، اون میدان مغناطیسی که ایجاد میشه اون هم بدون تغییر و ثابت خواهد بود. در این قسمت براتون توضیح داده که امواج الکترومغناطیسی از رابطه متقابل میدانهای الکتریکی و مغناطیسی به وجود میاد. یعنی ماهیت امواج الکترومغناطیسی میدان الکتریکی و مغناطیسی، از میدانهای الکتریکی و مغناطیسی که حالا در ادامه این مطلب میخونیم که عمود بر هم دیگه هستن تشکیل شده و این میدانهای الکتریکی و مغناطیسی در فضا منتشر میشن و امواج الکترومغناطیسی رو ایجاد میکنن. حالا میخوایم ببینیم چطور این اتفاق میفته. در این قسمت توضیح داده شده که هر تغییری که در میدان الکتریکی ایجاد میشه میدان مغناطیسی متغیر ایجاد میکنه. این جمله یعنی تغییر میدان الکتریکی باعث تغییر میدان مغناطیسی میشه. به همین ترتیب داریم که تغییر میدان مغناطیسی باعث ایجاد میدان الکتریکی متغیر میشه. یه جور این دوتا حالت متقابل با هم دیگه دارن، یعنی میدان الکتریکی متغیر میدان مغناطیسی متغیر و میدان مغناطیسی متغیر میدان الکتریکی متغیر ایجاد میکنه. این متقابل ایجاد شدن باعث انتقال نوسانهای میدان الکتریکی و مغناطیسی از یک نقطه به نقطه دیگه میشه. به این ترتیب موج ایجاد و منتقل میشه. این موارد رو دانشمندانی به نام فاراده و ماکسول نتیجه گیری کردن و در کل میتونه این نتیجه گیری گرفته بشه که امواج الکترومغناطیس باید لزوما ناشی از تغییرات همزمان میدان الکتریکی و مغناطیسی باشه که این میدان الکتریکی و مغناطیسی رو اگه با هم دیگه تلفیق کنیم میدان الکترومغناطیسی و موج حاصل از اون امواج الکترومغناطیسی خواهد بود. پس ماهیت امواج الکترومغناطیسی میدانهای الکتریکی و مغناطیسی هستند. این میدانهای الکتریکی و مغناطیسی که توسط بارهای الکتریکی متحرک در آنتنها ایجاد میشن باعث تولید امواج الکترومغناطیسی خواهند شد. و همینطور که میدونید میدانهای الکتریکی و مغناطیسی برای انتشارشون نیاز به محیط مادی ندارن. ویژگی مهم این امواج همینه که میتونن در خلا حرکت داشته باشن. در این قسمت یک موج الکترومغناطیسی به شما نشون داده شده. همینطور که میبینید این موج تشکیل شده از میدانهای الکتریکی و میدانهای مغناطیسی که البته این میدانهای الکتریکی و مغناطیسی که همدیگر رو ایجاد میکنن در اثر تغییر کردن هر کدوم اون دیگری به وجود میاد بر همدیگه عمود هستند. دقت کنید، میدان الکتریکی که الان من دارم بهتون نشون میدم این خطوط نقطه چین قرمز رنگه. این میدانهای الکتریکی توسط تغییر بار الکتریکی ایجاد میشه و این تغییر بار الکتریکی باعث شده که در هر لحظه میدان الکتریکی هم تغییر کنه، یعنی از یک مقدار صفر به یک مقدار ماکسیموم برسه. به همین ترتیب این تغییرات ادامه پیدا میکنه و مجددا از مقدار ماکسیموم به یک مقدار صفر و حداقل میرسه. به این شکل دقت کنید که تغییرات میدان الکتریکی باعث ایجاد میدان مغناطیسی شده و این تغییرات دقیقاً همزمان هستند. یعنی هنگامی که میدان الکتریکی به بیشترین تغییرات خودش میرسه، میدان مغناطیسی ایجاد شده هم به بیشترین تغییرات خودش خواهد رسید و دقیقاً وقتی که میدان الکتریکی صفر هست، میدان مغناطیسی هم صفر خواهد بود و تغییراتشون همزمانه. میدان الکتریکی میدانیه که در راستای ایگرگ قرار گرفته، اما میدان مغناطیسی میدانیه که به صورت افقی قرار داره و در راستای محور زده. پس ما در این شکل میدانهای الکتریکی متغیر رو داریم که در راستای ایگرگ قرار دارن، میدانهای مغناطیسی متغیر رو داریم که در راستای زد قرار دارن و
امواج الکترومغناطیس در راستای X حرکت می‌کنند. همینطور که می‌بینید علامت سرعت نشون دهنده جهت پیشروی موج الکترومغناطیسیه. در ادامه چند خصوصیت مهم امواج الکترومغناطیس ذکر شده. اینکه میدان‌های الکتریکی همیشه بر میدان‌های مغناطیسی عمود هستند. در شکل مشخص بود. در شماره 2 گفته شده میدان‌های الکتریکی و مغناطیسی که بر همدیگه عمود هستند، بر جهت انتشارشون هم عمودند. و شما در درس‌های قبلی یاد گرفتید که وقتی راستای نوسان بر جهت انتشار عمود باشه، موج از نوع ارضی خواهد بود. پس امواج الکترومغناطیسی هم از نوع ارضی هستند، چون جهت انتشار موج بر میدان‌های الکتریکی و مغناطیسی عموده. و این میدان‌ها با بسامد یکسان و همگام با یکدیگر تغییر می‌کنند. با بسامد یکسان و همگام دقیقاً در این شکل حالتیه که ماکسیموم های میدان الکتریکی بر ماکسیموم میدان مغناطیسی قرار داره و حداقل هاشون هم بر همدیگه قرار دارن و این باعث شده که یک دوره تناوب از میدان الکتریکی دقیقاً بر یک دوره تناوب میدان مغناطیسی منطبق باشه و به عبارتی این دو میدان بسامد یکسان و همگام داشته باشن. نکته بعدی جهت انتشار امواج الکترومغناطیسیه که از قانون دست راست استفاده می‌کنیم برای به دست آوردن جهت انتشار. البته شما با قانون دست راست از فیزیک 2 آشنا هستید و طریقه کار با دست راست رو بلدین انشاءالله. برای به دست آوردن جهت انتشار امواج الکترومغناطیسی از دست راستمون استفاده می‌کنیم. راستای 4 انگشت دست راست جهت میدان الکتریکی رو نشون میده، به حالتی که اگر این 4 انگشت خم بشن در راستای میدان مغناطیسی قرار بگیرن. اگر این دو حالت تنظیم بشه در این صورت راستای 60 جهت انتشار امواج الکترومغناطیسی یا جهت سرعت این موج رو نشون خواهد داد. خب پرسش 3-5 رو ابتدا سعی کنید خودتون جهت انتشار موج رو به دست بیارید و بعد با جواب مطابقت کنید. در یک لحظه خاص میدان الکتریکی مربوط به یک موج الکترومغناطیسی در نقطه‌ای از فضا در جهت مثبت Z. پس میدان الکتریکی در جهت مثبت Z. میدان مغناطیسی در جهت مثبت Y و در این صورت ما جهت انتشار موج رو می‌خوایم به دست بیاریم. خب اگر راستای جهت X, Y و Z رو در نظر بگیرید، همینطور که مسئله گفته میدان الکتریکی رو در راستای مثبت Z قرار. در این حالت باید دستتون رو به صورت افقی و طوری قرار بدین که 4 انگشتتون به سمت خودتون باشه. میدان مغناطیسی در راستای مثبت Y. در این حالتی که بهتون گفتم اگر 4 تا انگشتتون رو ببندید در این صورت 4 انگشت به سمت بالا قرار میگیره در راستای مثبت Y. در این حالت شستتون رو به سوی غرب خواهد بود، یعنی جهت منفی X رو نشون خواهد داد که به این ترتیب راستای انتشار امواج الکترومغناطیسی در این جهت خواهد بود. مطلب بعدی در مورد تندی انتشار امواج الکترومغناطیس در خلأه. بچه‌ها دانشمندان این رابطه رو به دست آوردن که امواج الکترومغناطیس در خلأ از چه رابطه‌ای به دست میاد و این رابطه C مساوی با 1 تقسیم بر رادیکال اپسیلون 0 مو 0. فرمولش رو بدونید بد نیست. این فرمول به دست آوردن اندازه سرعت انتشار امواج الکترومغناطیس فقط در خلأ. البته خب مقدار مو 0 و اپسیلون 0 مشخصه، ثابت تراوایی مغناطیسی خلا و ضریب گذردهی الکتریکی خلا و این اعداد اگر جایگذاری بشه و C محاسبه بشه در این صورت 3 ضرب در 10 به توان 8 متر بر ثانیه به دست میاد. میدونم که همتون این سرعت رو میشناسید، سرعت انتشار نور در خلأه. این موضوع و به دست آوردن این فرمول یه نتیجه جالبی در پی داشته. اینکه تا اون موقع، یعنی قبل از اینکه این فرمول بخواد به دست بیاد، سرعت انتشار نور به وسیله روش‌های تجربی به دست اومده و وقتی که این فرمول محاسبه شده، به عبارتی در مورد امواج الکترومغناطیس در خلا این علم به دست اومده، متوجه شدن که دقیقاً همان
عددی است که قبلا به دست آوردن و از این موضوع نتیجه گرفتن نوری که قبلا سرعتش رو به روش تجربی به دست آوردن یک موج الکترومغناطیسه، چون دقیقاً این عدد با نتیجه‌ای که از این فرمول به دست میاد منطبقه. پس نور یک موج الکترومغناطیسیه. و البته این موضوع رو هم ذکر کنم که این فرمول سرعت انتشار تمام امواج الکترومغناطیس در خلأه. وقتی که موج الکترومغناطیس در محیطی غیر از خلا حرکت میکنه، حتما اندازه سرعتش به فرکانس اون نور بستگی پیدا خواهد کرد. خب به همین ترتیب در ادامه نتایج جالبی که به دست میاد، هرتز نشون داد که امواج رادیویی هم دقیقاً با همان اندازه سرعت نور مرئی تو آزمایشگاه حرکت میکنه. به عبارتی ماهیت امواج رادیویی و نور مرئی یکسانه. البته ما الان میدونیم که این موجها همه در محدوده امواج الکترومغناطیس قرار دارن، ولی خب این نتایجی بود که قدم به قدم دانشمندان به دست آوردن و فهمیدن امواج رادیویی که قبلا میشناختن دقیقاً با نور مرئی یک ماهیت داره و همه از نوع امواج الکترومغناطیس هستند. در مثال 3.7 گفته شده گستره تقریبی طول موج نور مرئی در خلا 400 نانومتر نور بنفش تا 700 نانومتر نور قرمز است. در درجه اول بهتون بگم که بچه‌ها این دوتا عدد رو حفظ کنید، یعنی محدوده طول موج نور مرئی رو تو ذهنتون باشه، چون خیلی در مسائل به درد میخوره. 400 نانومتر طول موج نور بنفشه، 700 نانومتر طول موج نور قرمز. مورد دیگه‌ای که تو ذهنتون باشه خیلی خوبه، ترتیب رنگ‌های نور مرئیه: بنفش، نیلی، آبی، سبز، زرد، نارنجی، قرمز. این محدوده نورهای مرئی هستند که از بنفش 400 نانومتر کوتاه‌ترین طول موج تا قرمز 700 نانومتر بزرگترین طول موج ادامه پیدا می‌کنند. در این سوال گفته شده گستره بسامد مربوط به نور مرئی رو به دست بیاریم بر حسب هرتز. در این مسئله ما طول موج رو داریم و فرکانس رو می‌خوایم به دست بیاریم. طبق رابطه‌ای که قبلا در مورد سرعت‌ها به دست اومد، V برابر با لامدا ضرب در F، از این رابطه F مساوی با C لامدا اوم میشه. بچه‌ها مثلا اگر قرار ما فرکانس نور بنفش رو به دست بیاریم، حتما باید طول موج مربوط به نور بنفش رو قرار بدیم. این دقت رو داشته باشید. و چون داره مسئله در مورد خلا از ما سوال میپرسه، پس در خلا امواج الکترومغناطیس میدونیم که با سرعت c حرکت میکنن. یعنی فرقی نداره موج چی باشه، تمام امواج با سرعت c حرکت میکنن. به این ترتیب میتونیم همینطور که گستره طول موج ها رو داریم، گستره فرکانس ها رو هم به دست بیاریم، یعنی حداقل و حد اکثرشون رو به دست بیاریم. دقت کنید نتیجه گیری که از این مسئله میتونیم داشته باشیم اینه که نور قرمز که بیشترین طول موج رو داره دارای حداقل فرکانس و نور بنفش که کمترین طول موج رو داره دارای بیشترین فرکانسه، چون طبق رابطه لامدا مساوی با وی اف اوم فرکانس و لامدا نسبت عکس با هم دیگه دارن. تمرین 3.5. در تمرین 3.5 گفته شده طول آنتن یک گوشی تلفن همراه قدیمی 1/4 طول موج دریافتی است. اگر طول چنین آنتنی 8.5 سانتی متر باشه، بسامدی رو که گوشی باش کار میکنه به دست بیاریم. خب از رابطه لامدا مساوی با وی اف اوم استفاده میکنیم و تندی رو 3 ضرب در 10 به توان 8 متر بر ثانیه قرار میدیم. به عبارتی هوا رو، محیطی که شامل هوا هست رو با خلا یکی میگیریم. و اگر بخوایم بسامد رو به دست بیاریم F مساوی باید بشه با C لامدا اوم. C سرعت نوره که یک مقدار ثابتیه و قرار شد طول این آنتن 1/4 طول موجی باشه که دریافت میکنه. پس برای به دست آوردن لامدا میتونیم 4 برابر طول این آنتن رو قرار بدیم و فرکانسی که این گوشی میتونه دریافت کنه رو به دست بیاریم. در فعالیت 3.4 گفته شده مطابق شکل روبروی گوشی تلفن همراه را در یک محفظه تخلیه هوایی شیشه آویزان کنید. با برقراری تماس با گوشی صدا رو میشنوید. یواش یواش که پمپ تخلیه به کار بیفته صدا به تدریج ضعیف میشه و صدا خاموش میشه و دیگه صدایی نمیشنویم، اما امواج الکترومغناطیسی همچنان به گوشی میرسن. مطمئنم که همتون این موضوع رو میدونین که این آزمایش برای اثبات این موضوعه که امواج صوتی به عنوان موج مکانیکی برای انتشارشون نیاز به محیط مادی دارن، اما امواج الکترومغناطیسی برای انتشار نیازی به محیط مادی ندارن.
همینطور هم که دلیلش گفته شد، امواج الکترومغناطیس برای انتشارشون به میدانهای الکتریکی و مغناطیسی نیاز دارن و امواج مکانیکی بودند که انرژی رو به صورت انرژی جنبشی و انرژی پتانسیل ذرات محیط منتقل می‌کردن و اگر محیطی وجود نداشت، بنابراین این انرژی ها نمیتونست منتقل بشه و در این صورت موج مکانیکی منتقل نمیشد. اما امواج الکترومغناطیسی به دلیل اینکه توسط میدان ها منتقل میشن و میدان هم میتونه از خلا عبور کنه، در این صورت ما میتونیم بگیم که برای امواج الکترومغناطیسی نیازی به محیط مادی وجود نداره. و اما طیف امواج الکترومغناطیسی. طیف امواج الکترومغناطیسی شامل امواج رادیویی، میکروموج‌ها، فروسرخ، نور مرئی، فرابنفش، پرتوهای ایکس و پرتوهای گاما است. و این ترتیب رو شما باید بدونید. یعنی باید ترتیب مشخص این طیف امواج الکترومغناطیس باید تو ذهنتون باشه. امواج رادیویی بیشترین طول موج، کمترین فرکانس و به عبارتی کمترین انرژی را دارا هستند از طیف امواج الکترومغناطیسی و پرتوهای گاما کمترین طول موج، بیشترین فرکانس و بیشترین انرژی رو در طیف امواج الکترومغناطیسی شامل میشن. تفاوت‌هایی که این طیف دارن در روش تولید و کاربردشونه. تفاوت فراوانی دارن. اما شباهت این پرتوها اینه که همه طیف امواج الکترومغناطیس در خلا با سرعت یکسان حرکت میکنن و هیچ گسستگی در این طیف وجود ندارد. به عبارت این طیف یک طیف پیوسته است. یعنی شما میتوانید تمام طول موجها رو در طیف امواج الکترومغناطیس داشته باشید و هیچ خللی و هیچ عدم وجود طول موج یا فرکانسی در این طیف وجود نداره. همینطور که میبینید در این شکل نمونه ای از کاربردهایی که در هر قسمت طیف امواج الکترومغناطیسی وجود داره توسط تصویر براتون گفته شده. امیدوارم از مطالب این قسمت استفاده لازم رو برده باشید. به امید سلامتی برای تک تک شما.